نسبت به خود پیغمبر هم صلی الله علیه و آله تعبیر کردن وفات، با اینکه روایت صحیحه داره که حضرت رو کشتن پیغمبر خدا را. منافات نداره. قرآن هم فرموده فلما توفاه الله، وفات یعنی اخذ، یعنی خدا او را گرفت، یعنی روح از بدنش جدا شد، حالا به وسیله کشتن یا به وسیله موت طبیعی. وفات اعمه که قرآن هم فرموده فلما توفاه الله. خلاصه اما اینکه نسبت به حضرت ام البنین سلام الله علیها شهادت بالمعنی الاعم که مسلمه، چون این کارای بنی امیه، خود کشتن امام حسین علیه السلام 4 پسر ام البنین این کافی بود برای اینکه کشته بشه. شهادت بالمعنی الاعم هیچ شبهه‌ای نداره، گیری نداره.